آیا شما هم جز کسانی هستید که دلتون میخواد تلپاتی داشته باشید و قدرت ذهن خوانیتون بالا بره؟ اگر اینجوری هست با من امروز همراه باشید تا یکی از دستورات بسیار بسیار کم نظیر رو براتون قرار بدم از خواندن ذهن دیگران، قدرت تلپاتی و آنچه که القائیات قدرت ذهن شماست یا سویچ ذهن دیگران رو بتونید در دستتون داشته باشید و از این قدرت انشالله با این دستور و مداومت بهره مند بشید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی و مریضی باشید، تندرست باشید. و من برای شما عزیزان بارها یک مطلب رو تکرار کردم، اون همین است که اگر میخواید در زندگیتون نور خداوند، برکات نور خداوند در زندگیتون باشه، به پدر و مادرتون، به بزرگترهاتون احترام بگذارید و همیشه این احترام رو نسبت به اونها داشته باشید. یکی از علوم ذهنی در درجات علوم ذهنی تلپاتی است. تلپاتی کسانی که معمولا روانشناس هستند و حالا هیپنوتیزور هستند این رو میدونند و بهش دست یافتند. یعنی از طریق ذهن خودتون سویچ ذهن دیگران رو بتونید آن آف بکنید یا به اونها چیزی القا بکنید. این راه از طریق موکلین و به اصطلاح القایاتی که از طریق نیروهای ماوراء الطبیعه هست به راحتی قابل انجام هست. اما خود انسان قدرت عجیبی داره در تلپاتی و دریافت تلپاتی و همچنین این ترانسمیت و رسیور بودن، یعنی هم شما بتونید اون رو القا بکنید هم دریافت بکنید. و چون من بارهای بار به شما عرض کردم حاله های انسان در اطرافش، تمامی کدهای اطلاعاتی که در یک انسان در جریان هست رو به اصطلاح همراه خودش داره و در اون حاله ها این کدها دارن جابجا میشن و شما وقتی که به این قدرت دست پیدا بکنید میتونید به راحتی با محاط شدن بر اون حاله ها و قدرت فرکانس های به اصطلاح تراوش شده از ذهن طرف و چاکرای طرف به راحتی میتونید ارتباط بگیرید و اون مطالبی که خودتون میخواید انتقال بدید. پس اگر میخواید یک ذهن برتر داشته باشید، یک ذهن قدرتمند داشته باشید، یکی از دستورات همین هست که میتونید با اون قدرت تلپاتیتون بالا بره و همچنین ذهن خوانی رو انجام بدید. عزیزان، دوستان، گرامیان، این یک مسئله عجیب غریب نیست. خیلی ها در سراسر جهان، در سرتاسر جهان بدون داشتن هیچ موکلی یا خادمی این کار رو انجام میدن. کسانی که در معبدها نشستند، کسانی که در معابد هستند و با تکیه بر روی کندالینی و بر روی انرژی هایی که یک انسان داره به راحتی به اون دست پیدا میکنند با تمرین و مبارست. و با تمرین و ممارست هم هست که شما میتونید این قدرت رو در خودتون بالا ببرید و مانند یک کنترلی که در دست شماست و میزنید در رو باز میکنه یا میزنید ماشینتون دزدگیرش عمل میکنه، مانند همون هم از ذهن خودتون قدرت سویچ میگیرید و سویچ میکنید بر روی ذهن دیگران و میتونید این کاری که میخواید رو انجام بدید. و در طول تاریخ قدرتمندهای زیادی بودن در این عرصه و هنوز هم هستند. یکی از اونها جاسوس معروف کاگبه بود که من الان دقیقا اسمش یادم نیست، که با این کار بسیار بسیار حتی تونست فروید رو به مورد محک قرار بده و از آزمایشی که او به اصطلاح براش چیده بود سربلند بیرون بیاد. خب بدون هیچ گونه فوت وقتی من خواستم یک پیشینی از این به شما بگم و شما مقدمه رو بدونید. بریم سراغ این عمل و این عمل رو براتون توضیح بدم. مطلبی که هست و فقط باید بدونید عزیزان، یادتون باشه کسانی میتونن این عمل رو انجام بدن که پاکسازی شده باشن یا پاکسازی انجام داده باشن. من بارها گفتم اگر پاکسازی نشده باشید، سیگنال هایی که در اطراف شما میگذره و از ذهن شما به صورت منظم
و به صورت یک پارچه و دقیق نخواهد بود و معمولاً پراکندگی و معمولاً آشفتگی زیادی داره و باعث نمیشه شما در اینکه بتونید روی هدفتون متمرکز بشید و بتونید روی این کار متمرکز بشید. به اصطلاح چجور بگم، به اون هدفی که میخواید مخصوصا در تلپاتی برسید. خب عزیزان، این دستور 2 تا 21 روزه هست. شما میتونید این دستور رو تعداد زیادی انجام بدید، یعنی هر ماه 21 روزش رو انجام بدید و هرچه ممارستتون بیشتر باشه عزیزان، مطمئن باشید به اون نتیجه که دلخواه میخواد سریعتر میرسید. پس این رو هم فراموش نکنید. فرقی هم نداره، هم اصطلاحاً کدبانوهای آقایون خانم ها میتونن انجام بدن. فقط بارها تکرار کردم برای اینکه خانم ها بتونن موفق بشن در این سری امور. یادتون نره عزیزان، حتما چیزی که هست باید در اون دوران آشفتگی زمان ماهانتون عزیزان نباشید. یعنی شما اگر در اون زمان آشفتگی ماهانه باشید، دوباره مثل همین حالتی که نیاز به پاکسازی دارید، آشفتگی ذهن پیدا میکنید و باعث میشه که عمل شما به درستی انجام نشه. خب شما میتونید از همون هفته اولی که ماه نو میشه و بتونید از قدرت ما هم استفاده بکنید، در هفته اول یا هفته دوم این کار رو شروع بکنید. حالا هفته اول هست، هفته دوم هست، فرق نمیکنه. روز یک شنبه، روز دوشنبه، روز چهارشنبه و روز پنجشنبه، دیگه هر کدوم از این روزها میتونید این عمل رو شروع بکنید. فقط یادتون نره عزیزان، محلی که بخواید در اونجا عمل رو انجام بدید باید یکسان باشه و مثلا در همون اتاقی که خودتون هستید میتونید عمل رو انجام بدید. عمل نیازی به دعوت و اینها نداره، فقط یه سری خطوم هست که باید بگیرید و شروع بکنید به انجام دادنش. بسیار خوب. حالا عزیزانی که نماز میخونن میتونن در پشت نمازهاشون در پشت نمازهاشون این چیزی که من میگم رو انجام بدن. اونهایی هم که حالا نماز نمیخونن دیگه خودشون میدونن، میتونید در طول روز قبل از اون زمان اصلی 3 بار این در 3 تایم این رو انجام بدید. حالا اونایی که نماز بخونن دیگه پشت نمازهاشون در 5 بار این عمل رو انجام میدن. عمل به این صورت هست: در پشت نمازتون که تموم شد، در همونجا شروع میکنید به آیه انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. پس انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. این رو عزیزان چجوری باید بخونید؟ این رو باید زمانی که میخواید بخونید چشماتون رو ببندید و هدفتون رو متمرکز بکنید بر جلوی پیشونیتون یا در وسط سرتون نگاه بکنید. زمانی چشماتون هست نمیخواد چشماتون رو کج و کوله بکنید، فکر بکنید از بالا دارید روی مرکز مغزتون نگاه میکنید و متمرکز بشید. این رو هی بخونید. حالا این رو 41 مرتبه باید بخونید. بعد اینکه این رو 41 مرتبه میخونید، بعد اون 21 مرتبه هم چی میخونید عزیزان؟ باید آیه به اصطلاح و عنده مفاتح الغیب بخونید، لا یعلمها الا هو، و آخر تا آخر آیه. این رو هم در سوره انعام هست. این رو میخونید عزیزان و این رو هم 21 مرتبه. دوباره چشماتون رو میبندید، دوباره متمرکز میشید در جلوی پیشانی یا به وسط سرتون. چشماتون رو حتما باید ببندید، تمرکز بکنید. 41 مرتبه آیه نما و 21 مرتبه هم آیه و عنده مفاتح الغیب رو باید بخونید. و اما قسمت بعد از نماز و اعمالی که باید بعد از قبل از نیمه شب، یعنی بعد از زمان شب، حالا مثلا ساعت 10 شب 11 شب میتونید عملی که الان میگم رو شروع بکنید. قبل از اون اگر عزیزان میبینید این کانال براتون بار علمی داره و حالا چیزی میتونید از او یاد بگیرید و براتون بار معنایی داره، برای اینکه هم کانال رو حمایت کرده باشید، هم از طریق
الگوریتم یوتیوب این برنامه ها و این کانال به دیگر عزیزانی که مشتاق یادگیری علوم غریبه هستن بدون دردسر زحمت بکشید، حتما حمایت بکنید و ابتدا 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید و حتما گزینه لایک رو عزیزان بزنید. و اون عزیزانی هم که در کانال سابسکرایب نکردن، عضو نشدن، خیلی خوشحال میشم عضو بشم و حتما این زنگوله کانال رو عزیزان بزنید، بذارید روی همه یا آل، که به محض اینکه اولین ویدیو یا اولین برنامه یا حالا لایو های ما در این برنامه در این کانال شروع شد به شما سریعا اطلاع بده، بتونید بهره مند بشید و ما رو هم حمایت بکنید. عزیزانی هم که در خارج هستن میتونن کانال رو حمایت بکنن. برای حمایت میتونن از طریق گزینه‌های پیپلی که وجود داره و همچنین گزینه سوپر تانکس کانال رو هر چند اندک حمایت بزرگی بکنن. سپاسگزارم از همراهی شما عزیزان و گرامیانی که همیشه به ما لطف داشتید. خب بریم سراغ قسمتی که از نیمه شب هست. عزیزان نگاه بکنید، من این چیزی که بهتون میگم رو شما وقتی باید شروع بکنید تا قبل از ساعت 2 شب تمام بشه به وقت محلیتون. در آلمان هستید 2 شب آلمان، یعنی قبل از 2 شب آلمان. هندوستان هستید همون، امریکا هستید همون، فرق نمیکنه. هر جا هستید توی اون تایم محلیتون اصطلاحاً در اون به اصطلاح زمان خودتون، در زمان کشور یا محلی که همونجا هستید باید چه کار بکنید؟ این رو یه جوری شروع بکنید. حالا میتونید مثلا ساعت 10 شب شروع بکنید یا 11 شب تمام شروع بکنید که قبل از اینکه ساعت 2 بشه تمام بکنید. فقط یادتون نره عزیزان، من این رو هم تکرار بکنم که اینی که میگم بسیار باید حواستون جمع باشه. من بارها بهتون گفتم اون اتاقی که دارید این کار رو میکنید نباید آلودگی داشته باشه، خودتون نباید آلودگی داشته باشید. اگر آلودگی دارید یا مشکوکید، برنامه‌های به اصطلاح رفع چسبک ماورایی و انصراف از ماورا رو در کانال ببینید و اونها رو انجام بدید، یا برنامه ام العفاریت رو برید انجام بدید، پاکسازی ها رو انجام بدید که راحت باشید. در خونم میتونید از برنامه‌ای که در پلیلیست حصار و پاکسازی وجود داره برای پاکسازی استفاده بکنید. بسیار خوب. مطلب دیگه هم که هست، هر ساعتی و هر مکانی که شب اول شروع کردید در اون 21 شب همون ساعت همون مکان باید باشه. بسیار خوب. میرید و به اصطلاح در همون اتاقی که حالا میخواید داشته باشید حتما یادتون باشه، من عرض کردم در هر برنامه‌ای که هر چی من بهتون یاد میدم حتما درش اسراف و تحسین رو انجام بدید. پس اسراف تحسین دیگه بارها من توضیح دادم، در کانالم زیاد گفتم، توضیح نمیدم. از همون اسراف تحسینی که همیشه گفتم استفاده میکنید. اونها هم که نمیدونن برن در کانال برنامه اسراف تحسین رو ببینن و ازش الگو بردارن. اسراف تحسین رو انجام میدید. لباس حتما عزیزان سپید باشه، یادتون نره. و بهتر است که در جایی که میخواد استفاده بکنید شمع استفاده بکنید، شمع استفاده نمایید. حالا 1 شمع جلوتون میذارید یا 3 شمع جلوتون میذارید که خودتون میدونید و شروع میکنید به چیزی که دارم میگم. فقط عزیزان یادتون نره قبل از هر چیزی که این رو بهتون میگم یه کاغذ بی خط پیدا میکنید، کاغذ بدون خط، و این بالا میمیسید 786. این رو که نوشتید از الان تا شب 21 هر شبی که عمل رو انجام دادید اینجا 1 بار می‌نویسید الحمدلله رب العالمین و همینجوری میاید و اضافه میکنید الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، شب به شب یکی اضافه میکنید. بعد که سوره حمدتون تموم شد میرید سراغ سوره توحید. دوباره دیگه بسم الله الرحمن الرحیم نمیخواد اینجا، مثلا ولضالین دوباره شب بعد قل هو الله احد یکی پشت سرش می نویسید دوباره به همین صورت و اینو همینجوری پیش میرید. دوباره میرسید به چی؟ به سوره کوثر. دوباره 3 تا سوره کوثر داره بدون بسم الله الرحمن الرحیم، چون بسم الله الرحمن الرحیم بالا هست و همینجور ادامه میدید. میرید میرسید به، من حالا سوره هاشو اینجا براتون میگم، سوره حمد هست، سوره توحید، سوره کوثر هست، سوره قدر،
که اینها رو باید همینجور پشت سر هم با زعفران و چه هست گلاب می نویسید و شروع میکنید. هر شبی که تموم شد، اون شب که میخواید بخوابید این رو دوتا میزنید، میذارید زیر سرتون و تا اینکه به اصطلاح 21 شبتون تمام بشه و میرسید این سوره قدر رو میخونید. اینجا سوره به اصطلاح حمد بدون بسم الله الرحمن الرحیم 7 آیه داره و این 7 آیه من میخوام 21 آیهش رو بهتون بگم که بدون چی کار بکنید. 7 شب اینجا هست. به اصطلاح سوره توحید 4 تاست، سوره کوثر 3 تاست، سوره قدر هم اگر اشتباه نکنم باید 6 آیه باشه و الان به شما عرض میکنم چون من آیاتش رو باید بخونم، ولی خب در قرآن الان بهتون نگاه میکنم و به شما میگم که بله 5 آیه است. 5 آیه هم سوره قدر داره بدون بسم الله الرحمن الرحیم. خب 7 و 4 11، 11 و 3 14، 14 و 5 19. به 19 تا که رسیدید عزیزان، پشت سرش از شب 19 تا 21 دو تا می نویسید الله لا اله الا هو الحی القیوم و الله لا اله الا هو الحی القیوم در شب 21 و اینها رو هر شب یک دونه در این کاغذ وقتی که عملتون تموم شد می نویسید و دوباره در پشت زیر بالشتتون میگذارید. حالا عمل به چه صورت هست؟ من الان عمل رو بهتون سریع میگم. پس یادتون نره حتما باید لباس سپید بپوشید و برای بخور هم میتونید از دانه اسپند به اضافه کندور یا همون لبانونسا استفاده بکنید، مقداری دود بکنید در منطقه. و عزیزان همچنین یادتون نره از این 21 شب حداقل باید 7 شب رو در اون اتاق بخوابید. حالا عمل چه هست برای اینکه بتونید به اصطلاح این قدرت ذهنخوانی یا تلپاتیتون خیلی خیلی بیشتر بشه و این علم در شما انشالله قدرتش فراوان بشه. شروع میکنید 1 مرتبه سوره قاف میخونید. سوره قاف رو که خوندی ببخشید سوره ملک میخونید، پوزش میخوام، سوره ملک میخونید. سوره ملک رو که خوندید میرسید به سوره قاف. سوره قاف رو عزیزان باید هر شب که میخونید تا شب هفتم، این شب هفتم، این شب 14 و این شب 21. سوره قاف رو در شب اول 3 مرتبه میخونید. به شب هفتم که رسید عزیزان 4 مرتبه میخونید. شب 14 میرسید به 5 مرتبه و شب به اصطلاح 21 6 مرتبه به اضافه 1 مرتبه که میشود 7 مرتبه. پس سوره قاف رو شب اول تا شب هفتم به اصطلاح اینها به اضافه 3 میشه، به اضافه به اصطلاح 1 میشه. این 3 به اضافه 1، 4 دوباره به اضافه 1، 5 به اضافه 1 میشود 6. از شب 21 به بعد که آخرین شب شما هست میشود 7 مرتبه. پس شب به اصطلاح اول تا شب هفتمتون 3 مرتبه میخونید، شب هفتم تا 14متون 4 مرتبه میخونید، شب 14 تا 21 7 تا 14متون 5 مرتبه میخونید و 14 تا 21متون شب 7 مرتبه باید بخونید. وقتی که خوندید تموم شد عزیزان این دعا رو میخونید: اللهم یا رحمان یا رحیم یا علی یا عظیم یا قادر یا مقتدر یا مقدم یا مؤخر یا علیم یا کریم یا سمیع یا بصیر یا من انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون ایاک نعبد
و ایاک نستعین. خب این رو که رسیدید، زمانی که میخواد تموم بکنید این رو باید 3 مرتبه بخونید و در دست هاتون میدمید و از بالای پیشانی میکشید روی سینتون. هر یک بارش رو دقیقا به همین صورت میکشید روی سینتون. دوستان عزیز و گرامی، من این رو بهتون بگم، شما از شبهای 10، 11، 12 حالاتی رو در خوابهاتون اول پیش میاد. اول حالاتی در خوابهای شما پیش میاد. ممکنه فردی یا افرادی بیان و اطلاعاتی به شما بدن یا به اصطلاح آگاهی به شما بدن. این ممکنه اول از اینجا شروع بشه، بعد یواش یواش ممکنه در چله اول که یعنی 21 روز اول که شما تمام کردید، در 21 روز دوم که دوباره همین هست و صبح عمل، اولین صبح عمل که میخواد عمل رو شروع کنی، یادتون نره همیشه غسل و نیت رو انجام بدید. اولین روزی که میخواد عمل رو شروع بکنید، صبحش پا میشید غسل میکنید برای این عمل و نیتش رو زیر آب میگید که خداوند شما رو کمک بکنه. یواش یواش گذشته میخواد یک عملی هنوز انجام نشده به دل شما میفته، یا این که اگر همچین حالتی رو داشتید قدرتمندتر میشه، یا مثلا در خونه هستید که میخواد حرف بزنه سریعتر میفهمید، یا قدرت تلپاتیتون میره بالاتر. اگر چیزی داشته باشید از تو ذهنتون، من به خاطر اون میگم که همیشه اول کار بعد از نمازها متمرکز بشید روی ذهنتون و این رو یادتون نره. برای اینم که اگر خواستید یک مقدار این حالت در شما قوی تر باشه، زمانی که میخواید بخوابید چشمتون رو ببندید و به مرکز ذهنتون توجه بکنید. این رو هم که میگم انجام بدید، خیلی دیگه نور علا نور میشه. و سوره حمد رو اونقدر بخوانید تا به خواب برید. بعد ببینید انشالله، قول بهتون میدم، اتفاقاتی در زندگی شما و این حتی با کسی صحبت بکنید به یک جایی میرسید متوجه میشید طرف باطن ذاتش چه هست. این رو عرض میکنم، شوخی نگیرید و صداتون گیرا میشه، عزتتون بین مردم بالا میره. بسیار بسیار قفلها در چاکرای شما باز میشه، در امور ذهنی شما باز میشه. امیدوارم که از این عمل لذت کافی رو ببرید. در درگاه خدا بندرم دعا بکنید. عزیزانی که بسته راه میانبری که تازگی بسته به اصطلاح در دسترس قرار گرفته، تا 3 روز آینده بسته تخفیف داره و میتونن به تلگرام و یا اینستاگرام به ادمین ها پیام بدن که در زل دیسکریپشن لینک ها وجود داره و درخواست بکنن و از این تخفیفاتی که تا 3 روز آینده هست بهره مند بشن. ما رو هم دعا بکنید، کانال رو به شدت حمایت بکنید عزیزان، تا در دسترس دیگر عزیزانی هم که علاقه‌مند هستن قرار بگیره. از اینکه با ما بودید سپاسگزارم و تا برنامه و آموزش دیگر و لایو پرسش و پاسخ در کانال لایو که اون رو هم حتما سابسکرایب بکنید. دادار پایدار یار و یاور شما.